سلام بچه ها، امید است که خوب و صحتمند باشین. باز دوباره خوش آمدین به یک ویدیوی دیگه راهنمایی ادیت. در این ویدیو ما بر شما راهنمایی میکنم که چطور میتونین بکگراند ویدیو را ریموو کنین و بجایش یگان عکس بگذارین یا ویدیو بگذارین یا هر آن چیزی که خودتان دوست دارین. خب من در ادیت های موبایل از کپکت استفاده میکنم به خاطر ریموو کردن بکگراند. میریم کپکت باز میکنیم، یک دانه ویدیوی ریکارد اضافه میکنیم، یک ریکارد. بعد از اضافه کردن ریکارد شما اول میفهمین خوب باید میوت کنین کلیپ که صدای ریکارد نبیه در ویدیویتان. بعد از او هم سایزش فرمتش جور میکنین که به کدام فرمت باشه. بیشتر 916 فرمت تیک تاک است. فرمت تیک تاک انتخاب میکنین، بعدش کلیپتون اجست میکنین، جور میکنین با مو فرمت. خب یک ایموت انتخاب میکنیم، مثلا من ایموت اول انتخاب میکنم، کلیپ های اضافهش پاک میکنم، دلیت میکنم. ایموت این قسمت آخرش. خب اینال این قسمت آخر خود تیک تاک چیزام کپکت هم اعلانات چه دلیت میکنیم. بعد از اون من کلیپ ها میگیرم، یک کمه که سلو موشن جور میکنم. بعد از جور کردن سلو موشن ویلوسیتی اضافه میکنیم در ای که سموت به امو سلو موشن امو شما سموت باید شود. و بچه ها باید بگویم که اگر شما ادیت نیاز دارین میتونین که در تلگرام ما در شخصیم پیام کنین و هر قسم ویدیویی که ادیت نیاز دارین اونا به قیمت های ارزان و خوب مناسب برتان ادیت میکنم. دیگه این حالا ای سموت شد. بعد از ای که کلیپ ما سموت شد، سلو موشنش جور شد، اضافه میکنیم ما عکس را که میخوایم در بکگراند به میرین در آورلی و به شکل آورلی و عکس اضافه میکنین. این قسمی که من کردم عکس که اضافه شد به اندازه کلیپ ما را جور میکنیم عکس دیگه. اینال سعی کنین به خاطر چیز دوپلیکیت میکنین خود کلیپ اصلی را و کلیپ اولیش کلیک میکنین، اونو اولی را میبینین در پایین که است، بالای ریپلیس سر از او کلیک میکنین می اوورلی میشه. اینال کلیپ اصلی ما دوتا شد و یکش باعث اوورلی آمد در پایین. اینال سر کلیپی که در اوورلی است کلیک میکنیم و بعدش میریم در ریموو ویجی و بعد از ریموو ویجی هم این اوتو ریموو ولی که در اول است قسمی که ما کلیک کردم کلیک میکنین بکگراندش ریموو میشه. این مکمل بکگراند ریموو شده. بعض وقتا این کار میکنه ولی بعض قسمتاش میمونه، نمیتونه قیچی کده از بکگراند یا ای که خود کرکتر گم میشه بعض دستش یا ای که یکان قسمت کمرش اینا. به خاطر از او باز اینی کستوم ریمووال است. سعی کنین سرش که امو کلیک میکنین ریموو ویجی میرین، اینی کستوم ریمووال در دوم که سر ازی کلیک میکنین. اینال سعی کنیم من ایره راهنمایی کنم برتان. خب این قسمت اولش که از کویک برش ایره که هر جای را که کلیک کنین شما بخواین ریموو انتخاب بکنین باز امو قسمت انتخاب میکنه و همچنان اطرافش جایی که ساعت کم رنگش هست او را انتخاب میکنه. سعی کنیم موجه را انتخاب کرده بودم و بسته کانتینر را بر من انتخاب کرد. پالوش برش که از تنها امو قسمت را که شما انتخاب کنین اونو موجه را برتان انتخاب میکنه. دیگه کویک ایریز که است پاککاری میکنه، این شکل کار اونو کویک برش میکنه ولی پاککاریش انتخاب نه پاک میکنه. سعی کنم اونجا را من کلیک میکنم بسته کانتینر را پاک کرد در حالی که من قسمت اکشن. دیگه برش که است باز کار اینی ایریز کار برش هم میکنه. هر قسمت را که شما پاک کنین اونو قسمت را تنها پاک میکنه، اطرافش پاک نمیکنه و اون شکل میمونه. دیگه در کل اینی شد درس امروزتان، راهنمایی امروزتان که چطور میتونین بکگراند ریموو کنین و عکس اضافه کنین جایش در بکگراند. دیگه کدام مشکل و کدام گپ و کدام چیزی که اگر است بر من بگوین دی. ببینین اگر خواستین که کرکترتان در پشت کرکترتان اونو خطکا و اینا به همو جای ریموو بیجی را میزنین، منوالش انتخاب میکنین و استروک است اینی کارا میکنه. میتونین رنگ
پشت سرش یگان سایه بندازین یا رنگا و اینا پشت کرکتر، این کارم از اینجا میشه دیگه. ما دیر ویدیو اپلود میکنم، اما هر چیزی که میفهمم مشکل شما رو حل میکنم و نمو رو اضافه میکنم. و به خاطر ای که ما تشویق شوم، شما میتونین که سابسکرایب بکنین، لایک بکنین، کامنت بکنین و شریک کنین ویدیو و چینل همراه دوستایتون که اونا هم سابسکرایب بکنن. روزی که سابسکرایبر ما شما در 1000 برسه، انشالله هر روز برای شما یک درس میمونم دیگه. ببخشین بچه که صدای مگه کم تغییر کرده باشه، چون زکام هستم، نمیفهم دیگه تابستانی زکام از کجا شد که دامنگیر ما شده. برحال این هم شد از ویدیوی قیچی کردن بک‌گراند، ریموف کردن بک‌گراند و عکس اضافه کردن. و در ویدیوی بعدی انشالله ما بر شما راهنمایی میکنم که چطور الایت موشنی که دارین رایگان بسازین بدونی که 1 افغانی یا $1 بتین برش. الایت موشن برتان رایگان نشه. ما راهنمایی میکنم که چطور نصب کنین و فعال کنین و بعد از اینکه او را فعال کردین بخیر باز درسای الایت موشن ما شروع میکنیم. در کپکت ما او قدر دیگه استفاده نمیکنم، کار نمیکنم کپکت. تمام کاری که ما میکنم در ادیتای موبایل از کپکت این مقدر کار است. خوش و خندان باشین رفیقا دیگه. یادتان نره که لایک، کامنت، سابسکرایب و اینا را حتمی بکنین و شریک کنین همراه دوستایتون که بیشتر شوه. گروه ما و شما زیادتر شده بره و زیادتر شوه تا ای که بالاخره هیچ کدام ما مشکل در ادیت بر ما نمانه. بخیر باشین، سلامت باشین، الله یار یاورتان.